خبره هر چیزی که اهل خبره احکام دین خدا فقها هستن، چون اینا دیگه اهل خبره 10 سال هر کدومی زحمت کشیده که ببینه چی واجبه، چی حرومه، چی مکروه، چی مستحبه، چی جزءه، چی کل، چی شرطه. اگه اتفاق کردن این منجز و معذره، که اگه مخالفت این اتفاق کرد و اتفاق درست بود واقعا این معذور نیست. اگه موافقت این اتفاق فقها کرد و اشتباه، واقعا اشتباه در اومد مثلا، معذوره. یعنی در مقام تنجیز و اعذار اتفاق اهل خبره یک فنی این منجز و معذره، هیچ شبهه و اشکالی هم ظاهرا نداره.